سورة اللیل، سوره لیل، سورة اللیل گفته می شود. سوره لیل به این نامگذاری شده است، توقیفی است و جهت نامگذاری این سوره چون این سوره مبارکه به این لیل آغاز شده است و لیلی اذا یغشی، الله قسم یاد میکند به شب، لیل شب می شود و همچنین سوره و لیلی اذا یغشی هم نام دارد. این هم توقیفی است و این سوره عدد آیات های این سوره 21 است، از 21 آیات عبارت است و مرحله نازل شدن این سوره مکی است و ترتیب نازل شدن این سوره 9 سوره است، اما ترتیب آن در مصحف باشد 92 سوره رو در بر میگیرد و موضوعات این سوره از آیه اول تا آیه 4 بیان نمودن سعی کوشش بشریت و از آیه 5 تا آیه 13 بیان این که الله میفرماید که بدونید که هر چیزی که آسان کرده شود برای بندگان، انسان برای آن نیکومند شده است و بیان آیات 14 و 21 باشد، این بیان انذار و تحذیر بندگان است و مقصد اساسی این سوره لیل بیان احوال خلق است، بیان احوال حالتهای خلق، مخلوقات الله سبحانه و تعالی خلقش و تفاوت آنها در ایمان، در نفقه و حال هر دوی این مردم و غرضهای این سوره مبارکه سخن گفته است در بیان کوشش بندگان و عمل آنها در این حیات دنیا، سپس نهایت آنها بر آن نعمتی که برای آنها عطا کرده می شود از بهشت یا در آن نقمتی که آن بندگان سرپیچ سرکش قرار می گیرند در جهنم و صورت می گیرد این سوره سبیل راه سعادتمندان را یا سبیل راه شقاوتمندان را و الله سبحانه و تعالی در این سوره مبارکه یک خط راست را از برای آن کسانی که طلب کننده حق و نجات هستند بیان کرده است و بیان کرده است صنف های نیکومندان را و فاجران و فاسقان را و بیان کرده است همچنین و بر ما تنبیه داده است، آگاهی کرده است بیان مغرور شدن با بعضی از مردم در مال و ثروت و دارایی، در جمع آوری آنها، در حالی که این جمع آوری آنها این مال رو برای آنها هیچ منفعتی نمیبخشد، در روز قیامت هیچ چیزی برای آنها فایده نمیآورد، چون در آن روز ذکر می‌نماید الله سبحانه و تعالی محکمه خودش را و بیان وضعیت بندگان در راه هدایت و یا که راه ضلالت را و اهل مکه را و اهل تمام دنیا را برحذر کنانید از آن عذاب سخت و خار کننده و از انتقامش الله سبحانه و تعالی از بندگان سرکشه، آن کسانی که آیات الله سبحانه و تعالی را انکار کردند و رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم رسالت او سرپیچی کردند و الله سبحانه و تعالی آنهنگام آنها را بیم و گوش داد و هشدار داد با آن آتش حامیه که از شدت گرمی آن انسان، بدن انسان، گوشت بدن انسان پارا پارا و آب میگردد و الله سبحانه و تعالی در این سوره لیل، در خاتمه این سوره لیل یک نموذج نیکوی مؤمن صالح را ذکر یادآوری می‌نماید. نموذج نیکوی مؤمن صالح، آن مؤمن صالحی که مالش را انفاق می‌نماید در کاری خیر نیکویی تا که نفس خود را نیکو بگرداند و از عذاب جهنم خود را نجات هم بدهد و مناسبت این سوره مبارکه بر اولش باشد هنگامی که الله سبحانه و تعالی در سوره شمس، مناسبت این سوره با مقابلش هنگامی که الله سبحانه و تعالی در سوره شمس که گفت قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها، در اینجا این یادآوری را کرد قد افلح من زکاها، همان کسی که نفسش رو پاک داشت نجات یافت، و قد خاب من دساها، همان کسی که نفسش رو پلید ساخت و آن را در معصیت عادت داد هلاک شد. این رو یادآوری میکنه الله سبحانه و تعالی در سوره شمس که سوره قبلیش که مناسبت این سوره لیل با سوره قبلیش است. در سوره لیل باشد ذکر نمود صفتهای آن بندگانی که با واسطه آن صفتها نجات میابند و این که یا که راه هلاکت رو انتخاب مینمایند، سپس برحذر کنند الله سبحانه و تعالی بندگانش رو از راه هلاکت و ذکر نمود وسیله هایی که انسان برای سوی آن هلاکت میرسد. اما مناسبت این سوره اولش با آخرش باشد، الله سبحانه و تعالی این سوره رو با لیل، اینکه الله سبحانه و تعالی این شب رو میپوشاند با یک پرده و روز رو هم که روشن میگرداند، اشاره بر دو حالت اول ذکر می نماید، با دو رنگ، با سیاه و با رنگ سفید
و سپس در این شب و روز الله سبحانه و تعالی بندگان را که آن سعی کوشش می‌نمایند، سعی کوشش هر بندگان چی به سوی خیر باشد چی به سوی بدی، که خیر از اهل بهشت و شر از اهل جهیم و متقیا و شقیها را بیان نمود و فرمود که آن کسانی که هنگام شب فرا میگیرد، دنیا را شب فرا میگیرد، آنها اهل شقاوت، اهل جهیم میپردازند بر گناه و بر معصیت و بر فسق و فجور در این شبها. اما اگر روز شد، در بین مردم خود را نیکو نشان میدهد. برای همین این سوره خاتمه داد، این سوره با ذکر عاقبت اهل بد و عاقبت ابرار و نیکوکاران. و رسول الله صلی الله علیه و آله این سوره لیل را در نماز ظهر خواندند که گفتیم آخر این سوره مبارکه نازل شده است در شأن ابوبکر صدیق رضی الله عنه. آخر این سوره در شأن ابوبکر صدیق رضی الله عنه نازل شده است. و الله سبحانه و تعالی در اینجا می‌فرماید که و ما خلق الذکر والانثى، و سوگند با آن که نر و مادر رو آفرید. در اینجا الله قسمت بخشید، جدا کرد بین مخلوقاتش از ذکر، از نارینه و مادینه، از هر مخلوقش. این کمال حکمت او سبحانه و تعالی است. هر صنف از حیوانات که الله اراده کرده از باقی ماندن آن را از نارینه و مادینه عبارت است و هر یکی از اینها را با سوی دیگر راهنمود کرده که همه اینها نیاز به همدیگر دارند، مرد با زن، زن با مرد. و الله سبحانه و تعالی هر یک اینها را بر همدیگر مناسب قرار داده و فرمود که و اما من اعطى و اتقى، اما کسی که از مالش بخشید و پرهیزگاری کرده و صدق بالحسنى، با کلمه نیکو تصدیق کرده، و فرمود که فسنیسره للیسری، پس بزودی راهی رسیدن به آسایش رو برایش آسان میگردانیم، یک راه خیر و مال و طاعت نیکو رو بر او توفیق میدهیم. و این آیه های مبارکه که خواندیم، این آیه ها تمامی سبب های را که انسان با واسطه آنها به سعادت میرسد رو بیان کرد. 3 سبب اساسی رو بیان کرد. فاما من اعطى و اتقى، و اما کسی که از مالش بخشید، صدقه کرد، پرداخت نمود، و اتقى و پرهیزگاری رو پیشه نمود، تصدیق نمود آنچه رو که الله بر بنده امر کرده است و رسولش رو هم اطاعت و فرمانبرداری کرد. و صدق بالحسنى، همچنین با نیکویی تصدیق کرد، باور کرد. در آخر چی فرمود؟ فسنیسره للیسری، پس بزودی راهی رسیدن به آسایش رو برایش آسان میگردانیم. و همچنین فرمود در آیه دیگر که فسیجنبها الاتقى، و پرهیزگارترین مردم از آن آتش که شعله میزند دور داشته می شود. یعنی که الله سبحانه و تعالی آن کسانی که پرهیزگار رو در دنیا پیشه میکنند از آتش شعله ور در آن روز دور کرده می شوند، یک جانب گذاشته می شوند. هنگامی که بنده حب پروردگارش را و حب رسولش را ذکر یادآوری نمود و در اینجا هم حب غیر الله را هم ذکر نمود. یعنی ابوبکر صدیق رضی الله عنه پیامبر را دوست می داشت و در برابر نعمت پروردگارش خالصانه بود. و ابو طالب عمک رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله را دوست می داشت و او را نصرت داد. و در اینجا الله سبحانه و تعالی عمل کار این ابوبکر صدیق را قبول کرد و در اینجا نازل کرد این آیه را که فرمود فسیجنبها الاتقى، و پرهیزگارترین مردم از آن آتش که شعله میزند دور داشته خواهد بود. اما ابو طالب باشد عملش قبول نگشت، بلکه الله او را داخل آتش قرار داد، چون با الله شریک آورد، شرک ورزید. برای همین هر کسی که در این دنیا اگر هر عمل بزرگی هم اگر انجام بدهد نه که با پروردگار شرک بیارد، وای از اهل جهنم قرار میگیرد، نه از اهل جنت، چون مشرک اصلا داخل بهشت نمیشود اگر هر عملی را هم انجام میدهی. چون سوال میشود که نماز میخواند، روزه میگیرد، حج میکند، کیم چی کارا میکند، صدقه میدهد، کارهای خیر مینماید، ولیکن با علاوه بر این بر الله شرک میآورد، تمام اعمالش حبطه میشود. مثل ان همین ابو طالب که اعمال وی قبول نشد، اما اعمال این حبطه میگردد، قبول نمیشود. و توفیق از جانب الله سبحانه و تعالی است. در این سوره لیل که الله میفرماید واللیل اذا یغشی، الله سوگند یاد میکند و شب هنگامی که تاریکی آن همه جا را فرا میگیرد. الله سبحانه و تعالی بر این شب قسم میاد، بر این زمانی که واقع می شود
وابسته بر تفاوت عملهایشان فعلهای بندگان، کارهای بندگان اجرا می شوند. و لیلی اذا یغشا، که تمام خلق را هنگامی که تاریکی فرا می گیرد، هر کس با آنچه که دارد در آنجا سکونت و آرامش می گیرد، که بندگان از سختی استراحت می گیرند. و نهار اذا تجلی، و سوگند یاد می کند بر روز آنگاه که روشن می شود برای خلقش. این روشنی را می آورد تا که مردم منتشر بشوند و برای آن چیزی که برای مصالح نیکی آنهاست پهن بگردند. و ما خلق الذکر والانثى، و سوگند به آن که مرد و زن را آفرید، نر و ماده را بیافرید. چون الله سبحانه و تعالی خالق همه چیز است، خالق نر و ماده است. این بیان کمال حکمت او سبحانه و تعالی است. این که الله سبحانه و تعالی هر خلق را، هر مخلوقات را از نر و ماده آفریده است که هر یکی از آنها به دیگرش نیازمند هستند و سبب آرامش همدیگر هم می‌گردند و هر یک اینها را برای همدیگر مناسب هم قرار داد. چی به برکت از آن پروردگاری که آفرید. این سعیهم لشتی، این سعیکم لشتی، بیگمان کوشش و عملهای شما گوناگون است. برخی از شما برای عمل برای دنیا عمل میکنند، برخی از شما برای آخرت عمل میکنند. گوناگون است کوشش و سعی شما برای دنیا و آخرت. هر کس هر گونه‌ای که عمل میکند عمل میکند. یعنی که عملهای شما گوناگون است در این سعی و کوشش شما در این دنیا. حتی در آن نفس عملها، در عبادتها گوناگون است. یک کسی قوت ایمان دارد، عملی بیشتر انجام میدهد. یک کسی اخلاص دارد و دیگری نه. مقدار فعالیت بندگان در این کارهای دنیا و دین گوناگون است، به سبب با حسب آن مقصدهایی که میخواهند بر آن برسند از عملها هر کی هر چی را انجام میدهد. پس هر کی برای الله انجام داد باقی میماند و سعی او هم برهدر کرده نمیشود، برای صاحبش منفعت بخشد. اما کسی که سعیش برای دنیا بود بر آن هم میرسد، ولیکن در آخرت بی نصیب میگردد. چون هر عملی که به خاطر رضای الله نبود، آن عمل حبده شد و بیکاره شد. برای همین الله فضل آن کسانی که در راه الله نیکویی می نمایند و آن کسانی که نمی کنند جدا انداخت و فرمود که فاما من اعطى واتقى، اما کسی که از مالش بخشید و پرهیزگاری کرد. یعنی آن چیزی که الله بر بنده امر کرده است از عبادت های مالی، زکات مال، کفارت ها، نفقت ها، صدقات ها، یعنی نفقه کردن در راه های خیر و عبادت های بدنی، نماز، روزه و غیره، و آن عبادت هایی که هم بدنی و هم مالی هستند مثل حج و عمره و غیر از اینها. و تقا، و پرهیزگاری کرد از آن چیزی که الله او را منع کرده است، دوری جست از محرمات، از گناهان با تمام اختلاف جنس های این گناه ها. و صدق بالحسنى، صدق یعنی که این کلمه لا اله الا الله را راست شمارید، تصدیق کرد، با نفی و اثبات پذیرفت و شرط های آن را هم انجام داد. آنچه که بر آن دلالت می‌نماید این کلمه لا اله الا الله از تمام آن عقیده های دینی که در آن هست و آنچه که ترتیب داده شده است در آن جزا در آخرت. فسنیسره لیلیسرا، اگر این را انجام داد پس به زودی راه رسیدن به آسایش را و آسانی را برایش میرسانیم. یعنی که راه خیر و عمل با اطاعت خیش توفیق مییابد. امر را برای آسان میگردانیم، سپس برای وی آسانی میاریم برای هر خیر نیکویی و برای وی آسانی میاریم برای ترک هر شر و بدی، چون راه های سبب نیکویی را وی بنده طی کرد و الله برای وی این آسانی را هم آورد. اما الله فرمود در قسمت بعدی که و اما من بخیل و استغنى، و اما کسی که بخیلی و به احتیاجی کرد، کسی که بخیلی و به احتیاجی کرد، به نیازی کرد بر آنچه که الله بر او بنده امر کرد، از لا اله الا الله سر شده، عبادت های مالی و بدنی، از انفاق، ترک واجبات و مستحبات نمود، نفسش را بر آن پرورش نکرد، بر ادا نمودن آنچه که الله بر او واجب نمود، و استغنى به احتیاجی کرد از پروردگارش و او سبحانه و تعالی را عبادت نکرد و پروردگار را نفس خود را در برابر عبادت او سبحانه و تعالی مفتقیر نشمرید، و سوی پروردگارش بی‌نیازی کرد. آن پروردگاری که او را آفرید و بر او نعمت عطا کرد، آن فقیری که نجات نیست، کامیابی نیست مگر این که انسان به سوی پروردگارش با آن چیزی که الله برای او امر کرده است احتیاجمند باشد در عبودیت. و کذب بالحسنى،
علاوه بر این کلمه طیبه، کلمه لا اله الا الله ایمان آورد، بر آنچه که الله برای او بنده واجب گردانید تصدیق نکرده و با سوی عقیده نیکو راهنمود هم نشد، فسنیسره للعسرى در اینجا گفت پس بزودی راهش را به سوی بدی و دشواری آسان میگردانیم. یعنی برای دوزخ آماده اش میکنیم، برای دوزخ آماده اش میکنیم، حالت سختی برای او میاریم، با این که بدی ها را برای او آسان میکنیم، شر و بدی ها و وسوسه ها و شهوات را برای این راه ها را برای وی آسان کرده می شود، فعل های گناه و معصیت برای وی آسان کرده می شود. پناه به سوی الله. و ما یغنی عنه ماله اذا تردى، و چون هلاک بگردد و در جهنم افتد، در جهنم انداخته شود، داراییش برای او دیگر هیچ فایده ای نمیدهد. آن دارایی که دارد دیگر برایش هیچ فایده ای نمیدهد. آنچه که او را غنی گردانید در دنیا برای وی تلاش نمود، پس بخیلی کرده و هلاک شد و با این هلاکت بر جهنم افتاد. چون انسان را صالح نیکو نمیگردد مگر مال نیکو، اما آن مالی که از وی آن واجبات را ادا نکرده است از زکات مالش، برای وی وبال میگردد. ان علینا للهدى، و بیگمان نشان دادن راه به سوی الله و جنت او بر دوش ماست. هدایت، راه هدایت نشان دادن بر دوش ماست. هدایت مستقیم و راه آن میرساند به سوی پروردگار جهانیان و به سوی رضای او، و اما ضلالت و گمراهی انسان را از راه حق، از راه الله دور میساند و صاحبش را جز بر سختی و بدی و عاقبت شدید در دنیا و آخرت چیزی به بار نمی آورد. برای در ادامه فرمود که ان لنا للآخرة والاولی، و از آن ماست همه ملک و آنچه در جهان و این جهان آن جهان است، دنیا و آخرت است. ملک، تصرف این ملک، همه این از آن پروردگار است، هیچ کس در آن شریک شده نمیتواند. برای این فرمود که فانذرتکم نارا تلظی، پس شما رو ای آدمان از آتشی که زبانه میزند بیم میدهیم، هشدار میدهیم، از آن آتشی که شعله‌ور است. لا یصلاها الا الاشقا، به آن داخل نمیشوند و نمیسوزند مگر بدبختان، بدبخترین انسان ها. الذی کذب و تولی، بدبختان کی هستند؟ آن کسانی که پیامبر را دروغ شمردند، کتاب را، قرآن را دروغ شمردند و ایمان نآوردند بر رسول الله صلی الله علیه و سلم، روی آوردند از این خبر، از خبر رسول صلی الله علیه و سلم، از امر رسول صلی الله علیه و سلم، از امر الله. و سیجنبها الاتقی، و پرهیزگارترین مردم از آن آتشی که شعله میزند دور داشته می شود. یعنی قصد بنده در هر عملش این پاکسازی نفسش از گناهان باشد، از عیبها باشد، و قصد بنده در این حالت هم رضای پروردگارش باشد. بارک الله فیکم. و فرمود که الذی یؤتی ماله یتزکی، و کسی که مال خود را میدهد تا خویشتن را پاکیزه بدارد، یعنی که زکات مال خود را از اعمال واجباتی که بر او از آن را پرداخت نماید، به خاطر تزکیه نفس خودش، پاکیزه نمودن نفس خودش و مالش از گناهان، تطهیر نفس، تزکیه نفس و واجباتی که الله بر دوش او قرار داده است. نفقه میشد واجب باشد، نفقه میشد مستحب باشد. نفقه واجب زکات ما را پرداخت کردن، قرض دادن، اهل خانواده را نگاه کردن. و ما لأحد عنده من نعمت تجزا، و هیچ کس را نزد او حق نعمت نیست تا بخواهد از آن وسیله به او جزا داده شود. یعنی خیری که او بنده انجام میدهد و خیری که دیگران میکنن برابر نیست. یعنی که خیری که ابوبکر صدیق کرد و خیری که دیگران میکنن، اینها هیچ با هم دیگه برابر نیست، چون در عوض آن خیری که عطا کرد جز رضای پروردگار چیز دیگر نمیخواد. هر نعمتی که الله برای بندگان عطا کرد، اگر اون را خالص از برای الله سبحانه و تعالی چیزی از آن را بدهد و جز رضای الله چیزی نخواهد، پس این نعمت بزرگ است که بندگان را به تقوای الهی میرساند. شاید فضل و منت بر بالای بندگان قرار بگیرد و بنده مخلص الله بگردد، چون نیکوییش را تنها برای او انجام داد. چون گفتم این آیت اگرچه در شأن ابوبکر صدیق روایت شده است، ذکر شده است،
و در سبب نازل شدن این آیه کریمه و ذکر شدگی است که ابوبکر رضی الله عنه که هیچ کس رو نزد او حق نعمت نیست، که هر چی که عطا کرد برای الله سبحانه و تعالی عطا کرد و الله و رسول الله برای این بندگان یک منت است که هیچ کس جزای او را داده نمیتواند، نه مقابل داده نمیتواند. و در آخر فرمود که الا ابتغاء وجه ربه الاعلى، غیر جوستن خوشنودی پروردگار بلند مرتبه خود، ولسوف یرضا، و بزودی در جنت خوشحال و خوشنود خواهد شد. یعنی که هر کاری را که بنده انجام میدهد الا ابتغاء وجه ربه، مگر اینکه در آن رضای پروردگارش را، تنها رضای او را میخواهد. اگر او را خواست، تنها رضای او را خواست، هر عملی که انجام میدهد ولسوف یرضا، و بزودی راضی میگردد، الله او را راضی میکناند، بر آن جنت های جاودانه نصیب روزیش میگرداند. الحمدلله رب العالمین.